دیلیت اینا هم بنویسیم. دیلیت فرام در واقع سلایدر ور جایی که سلایدر آیدی مساوی مثلا با 1 و میزنیم. میبینید افکت داد. میایم اینجا یه ریلود کوچولو یک پاک شد. خب به این شکل همه پاک کردنش. تو اینجا میتونید کوئری بزنید. میخواید یاد بگیرید اینجا میتونید هی بزنید دستورات مثلا آپدیت سلایدر ست مثلا چی بود اسم ست ایمیج مثلا ایمیجش مثلا بشه استارت جیپگ و بعدش مثلا کپشنش بیاد بشه hello world و بعدش هم بیاد بشه مثلا لینک مثلا بیاد بشه https www.google.com و آخریش هم استاتوس بود مثلا یک ور جایی که سلایدر آیدی 3 و 1 2 یک و پاک میزنیم میایم اینجا و یه ریلود کوچولو میبینید که همه تحریک. خب اینم در واقع آپدیت دیلیت. بریم سراغ سلکت و فاینال انشالله تو جلسه بعدی نحوه طریق وصل شدن دیتابیس رو بررسی کنیم و یه دونه کراید سلایدر رو کامپلت با هم دیگه داینامیک کنیم و جلسه بعدش هم دیگه میریم شروع کنیم یه پروژه.